در دل آسمان‌های ایران جایی میان سکوت و صاعقه جنگنده‌هایی پرواز می‌کنند که هر کدام حامل سلاح‌هایی هستند که کمتر کسی درباره‌شان چیزی می‌داند. موشک‌هایی که بخشی از میراث دوران پیش از انقلابند و بخشی دیگر محصول سالها تحریم، مهندسی معکوس و نبوغ صنایع دفاعی ایران است. این داستانی است از بقا، تطبیق و خلاقیتی که نیروی هوایی ارتش جمهوری اسلامی ایران را به یکی از پیچیده‌ترین نیروهای هوایی منطقه تبدیل کرده است. با آغاز دهه 1350 ایران وارد عصر جدیدی از نبرد هوایی شد. ورود جنگنده‌های افسانه‌ای F-14 تامکت با موشک‌های AIM-54A فینیکس به ایران توانایی خارق‌العاده‌ای در درگیری‌های فراتر از دید چشمی داد. در آن زمان هیچ کشور منطقه‌ای چنین قابلیتی نداشت. فینیکس با برد بیش از 160 کیلومتر و سرعتی حدود 5 ماخ دشمن را پیش از آن که حتی هشدار راداری دریافت کند نابود می‌کرد. اما انقلاب، تحریم و قطع ارتباط با آمریکا این تسلیحات پیشرفته را به چالشی بزرگ تبدیل کرد. بسیاری گمان کردند که فینیکس ها از کار افتاده اند، اما متخصصان نیروی هوایی و صنایع شهید بابایی و ستاری کاری کردند که حتی آمریکایی ها هم انتظارش را نداشتند. آنها فینیکس را زنده نگه داشتند و بعدها نسخه بومی آن را ساختند. موشکی که امروزه با نام فکور 90 شناخته می شود. فکور 90 در ظاهر شبیه به AIM-54 است، اما در درون ترکیبی از الکترونیک بومی، جستجوگر جدید و موتور سوخت جامد ساخت داخل دارد. گفته می شود برد آن بین 150 تا 200 کیلومتر است و با رادارهای بروز شده تامکت‌های ایرانی همچنان تهدیدی مرگبار برای هر هدف هوایی است. در دوران جنگ ایران و عراق جنگنده‌های F5 و F4 ایران با محدودیت شدیدی در تسلیحات روبرو بودند. موشک‌های حرارتی AIM-9 سایدوایندر تنها گزینه قابل اتکای هوا به هوا در بسیاری از نبردها بود. اما از دل همین محدودیت تولد سلاح‌های جدید آغاز شد. در دهه‌های بعد صنایع دفاعی ایران با مهندسی معکوس موشک AIM-9J و مدل‌های شرقی R13 و R60 موفق به تولید خانواده‌ای از موشک‌های حرارتی بومی شد. یکی از مشهورترین آنها موشک آذرخش است، نسخه بومی شده ای از سایدوایندر با سامانه جستجوگر مادون قرمز جدید و توان نصب روی جنگنده‌های F5، F7 و حتی صاعقه. اما در سالهای اخیر نام جدیدی بر سر زبانها افتاد: دهلاویه هواپرتاب. در اصل دهلاویه یک موشک ضد زره هدایت شونده است، اما در برخی پروژه های مخفی نسخه های هواپرتاب آن برای پهپادها و حتی بالگردهای تهاجمی تست شده اند. این نشانه از تلاش ایران برای ترکیب سامانه های زمین پایه و هوایی در یک چارچوب تاکتیکی واحد است، نوعی ادغام جنگ افزارها که به ایران امکان می‌دهد در میدان نبرد پاسخهای سریع و متنوعی داشته باشد. جنگنده‌های ایرانی در طول دهه‌ها علاوه بر نبرد هوایی، مأموریت‌های سنگینی در پشتیبانی نزدیک و حمله به اهداف زمینی داشته‌اند. یکی از مهمترین دارایی‌ها در این زمینه موشک‌های هوا به سطح AGM-65 ماویک بود که پیش از انقلاب در اختیار ایران قرار گرفت. با قطع پشتیبانی آمریکا، مهندسان ایرانی در دهه 1370 پروژه احیای ماوریک را آغاز کردند. نتیجه ساخت موشک‌های مشابه با سامانه هدایت تلویزیونی و لیزری بود که بعدها در قالب قائم، سدید و زوبین شناخته شدند. موشک زوبین یکی از نخستین تلاش‌ها برای تولید یک موشک هدایت شونده هوا به سطح تمام ایرانی بود. پس از آن موشک قاصد معرفی شد، نسخه دوربردتر با هدایت ترکیبی لیزری و تلویزیونی و بردی تا 50 کیلومتر. قاصد توانایی انهدام اهداف مستحکم مانند پناهگاه‌ها و پل‌ها را دارد و گفته می شود روی فانتوم‌های ارتقا یافته F4E نصب می شود.
نسل بعدی این پروژه ها سدید 345 است، موشکی کوچک و هوشمند که به طور خاص برای پهپادهای رزمی ساخته شده، اما برخی منابع معتقدند نسخه ای از آن برای نصب روی جنگنده ها نیز در دست توسعه است. سدید از هدایت اپتیکی و جستجوگر حرارتی استفاده می کند و می تواند از فاصله 15 تا 30 کیلومتر اهداف را مورد اصابت قرار دهد. یکی از شگفتی‌های نیروی هوایی ایران توانایی در بکارگیری همزمان تجهیزات شرقی و غربی است. روی جنگنده‌های میگ 29 موشک‌های آر-27 و آر-73 روسی نصب شده اند، در حالی که جنگنده‌های F4 و F14 هنوز هم از نسخه‌های بومی شده موشک‌های آمریکایی استفاده می‌کنند. این ترکیب نامتعارف چالش بزرگی در زمینه یکپارچگی سیستم‌های تسلیحاتی ایجاد کرده است، اما متخصصان ایرانی با ساخت سامانه‌های واسط دیجیتال و شبیه سازی الکترونیکی این مشکل را برطرف کرده‌اند. در برخی منابع غیررسمی اشاره‌هایی به پروژه‌ای با نام سجیل هواپرتاب وجود دارد، ظاهراً نسخه‌ای کوچکتر از موشک بالستیک کوتاه‌برد سجیل که به عنوان یک موشک ضد کشتی یا ضد پایگاه برای استفاده توسط بمب افکن‌های سوخو 24 در نظر گرفته شده است. اگر چنین پروژه‌ای واقعاً وجود داشته باشد، نشان دهنده حرکت ایران به سمت تبدیل جنگنده‌ها به سکوی پرتاب موشک‌های شبه بالستیک است، قابلیتی که تنها تعداد معدودی از کشورها در اختیار دارند. در سالهای اخیر پروژه‌های جدیدی با هدف نوسازی تسلیحات هوایی در ایران رونمایی شده اند. یکی از آنها فکور 110 است، نسخه پیشرفته‌تر از فکور 90 با سامانه‌های دیجیتال و موتور بهینه شده. همچنین موشک‌های فاتر و آذرخش 2 برای نبردهای نزدیک معرفی شده اند. گفته می‌شود فاتر توان رهگیری اهداف در زوایای بیشتر و مقابله با اهداف مانورپذیر را دارد. از سوی دیگر صنایع هوافضای وزارت دفاع بر روی موشک‌های هوا به سطح جدید با نام‌های قائم 9 و قائم 114 کار می‌کند که ظاهراً بر پایه فناوری‌های استفاده شده در موشک‌های هدایت شونده پهپادی توسعه یافته‌اند. این موشک‌ها قرار است جایگزین نسل قدیمی‌تر ماوریک‌ها شوند و قابلیت نصب بر روی جنگنده‌های کوثر، صاعقه و حتی سوخو 22 را داشته باشند. در دهه اخیر مرز بین موشک‌های هوا به هوا و هوا به سد در ایران کمرنگ‌تر شده است. پهپادهای رزمی مانند شاهد 129، کرار و شاهد 191 همگی از موشک‌های کوچک اما دقیق استفاده می‌کنند که برخی از آنها ریشه در موشک‌های هوا به هوا دارند. برای مثال موشک سدید 362 از فناوری جستجوگر حرارتی برگرفته از پروژه آذرخش استفاده می‌کند، اما برای حمله به اهداف زمینی بهینه‌سازی شده است. به همین ترتیب برخی منابع ادعا کردند که موشک‌های فکور کوچک شده در حال آزمایش روی پهپادهای سنگین هستند. تلاشی برای ساخت پهپاد رهگیر با توان انهدام هواگردهای دشمن، مفهومی که آینده نبردهای هوایی را متحول خواهد کرد. در حال حاضر نیروی هوایی ایران در مرحله گذر از نسل قدیمی به سامانه‌های بومی است. ترکیب فانتوم‌های بازنشسته با موشک‌های بومی قاصد، سوخوهای روسی با آر-27 و فانتوم‌های مجهز به فکور 90 تصویری از یک نیروی هوایی چند منظوره و تطبیق پذیر ارائه می‌دهد. اما پشت درهای بسته پروژه‌هایی در حال شکل گیری است که شاید 10 سال دیگر مفهوم برتری هوایی در منطقه را دگرگون کند. از جمله موشک‌های هدایت شونده با برد 250 کیلومتر، سامانه‌های جستجوگر تصویری مبنا بر هوش مصنوعی و حتی پروژه‌هایی که هدفشان شلیک موشک‌های هوا به هوا از پهپاد به سمت جنگنده‌های واقعی است. اگر تاریخ چیزی به ما آموخته باشد، آن این است که ایران هرگز اجازه نمی‌دهد تحریم، محدودیت یا فناوری
فناوری خارجی مانع پیشرفت آن در میدان نبرد شود. موشک‌های ایرانی از فکور تا قائم، از زوبین تا قاصد تنها سلاح نیستند. آنها نماد یک فلسفه اند، فلسفه بقا، خودکفایی و تسلط بر آسمان. و وقتی شب در کویر آرام میگیرد و تامکدهای ایرانی در سکوت از باند برخاسته و در تاریکی ناپدید میشوند، تنها چیزی که در افق میدرخشد شعله‌های کوچک موتور موشکی است که شاید در چند ثانیه بعد سرنوشت نبردی را رقم بزند. ما به اونها سیلی خواهیم زد. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقمند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.